میدونستی اگه به رژیم غذاییت برگ‌های گزنه و چای سبز اضافه کنی میتونی بزرگی پروستات رو کاهش بدی و تکرر ادرار رو برطرف کنی؟ دوستان عزیزم سلام. بخشی هستم محقق سبک زندگی سالم و تکنولوژیست جراحی. امروز با یک موضوع مهم و حیاتی درباره سلامت مردان در خدمت شما هستم که شاید تا به حال کمتر بهش پرداخته شده باشه. تکرر ادرار و بزرگی پروستات. شاید اطرافیانتون یا خودتون با مشکلات ادراری دست و پنجه نرم کنید یا شبها به دلیل تکرر ادرار خوابتون نبره یا حتی نگران بزرگی پروستات در آینده باشید. ما امروز تو این ویدیو از علل و علائم بزرگی پروستات گرفته تا تفاوت اون با سرطان پروستات و روش‌های درمان سنتی که شاید هیچ وقت نمیدونستید صحبت خواهیم کرد. با من تا پایان ویدیو همراه باشید. دوستان پروستات یک غده گرد و کوچیک هست به اندازه یک گردو در زیر مثانه و در اطراف مجاری ادراری قرار داره. نقش مهمی در تولید مایع منی داره که اون هم حامل اسپرم هستش. در آقایان گاهی وقتا پروستات بزرگ میشه. اصطلاحاً بهش میگن هایپرپلازی خوشقیم پروستات که رشد غیر طبیعی سلول‌های پروستات میاد که غیر سرطانی هستش و یک سری مشکلات ادراری به وجود میاره، مثل تکرر ادرار، جریان ضعیف ادرار، مثل قطره قطره اومدن ادرار که افراد ازش شاکی خواهند بود. اما دلایل بزرگ شدن پروستات رو بهتر اول بدونیم. برخی از عللش یکیش میتونم بگم که افزایش سن هست. دومین علتش تغییرات هورمونی. هر چیز هورمون تستوسترون بیشتر بشه باعث بزرگی پروستات هم خواهد شد. یک دلیل دیگهش وراثت هستش و ژنتیک. اگر فردی از خانواده شما دچار بزرگی پروستات بوده باشه در شما هم احتمال بروزش وجود داره. و گاهی وقتا عفونت هم باعث بزرگی و ملتهب بودن پروستات خواهد بود. عوامل محیطی و مصرف یک سری مواد خوراکی مثل چربی‌های زیاد، کافئین زیاد، سبک زندگی ناسالم مثل ورزش نکردن و عدم فعالیت بدنی میتونن باعث بزرگی پروستات بشن. دوستان قبل از اینکه بپردازیم به درمان‌های سنتی پروستات لازم است این نکته رو خدمتتون عرض کنم که بین بزرگی پروستات و سرطان پروستات تفاوت بزرگی هستش. بزرگی پروستات یک وضعیت غیر سرطانی هستش که با رشد غیر طبیعی سلول‌های پروستات رخ میده. در حالی که سرطان پروستات رشد سلول‌های سرطانی هست در پروستات. علائم سرطان پروستات هم با بزرگی پروستات متفاوت هستش که بزرگی پروستات تکرر ادرار، مشکل در تخلیه ادرار، قطره قطره اومدن ادرار رو داره، اما در سرطان پروستات علائم شامل درد در ناحیه لگن، خون در ادرار و کاهش وزن ناخواسته هستش. پس این دوتا با هم دیگه اشتباه نگیریم، با هم دیگه متفاوت هستن. برسیم به درمان‌های گیاهی کاهش التهاب پروستات و کوچک کردن اون و به تبع اون درمان تکرر ادرار. یکی از گیاهانی که به شدت توصیه می‌کنیم برای کاهش التهاب پروستات استفاده بشه رزماری هست. دم کرده رزماری رو روزی 1 تا 2 لیوان به این طرح که عرض می‌کنم استفاده کنید. 1 تا 2 قاشق رزماری خشک رو داخل 1 فنجان آب جوش بریزید و اجازه بدید 10 دقیقه دم بکشه و مصرف کنید. باعث کاهش التهاب پروستات میشه. از روغن رزماری هم میتونید استفاده کنید. میدونید رزماری سرشار از ویتامین و آنتی اکسیدان هستش. به علاوه اینکه یک روغن حامل مثل روغن زیتون رو که خاصیت رزماری رو افزایش میده با هم دیگه مخلوط کنید و در ناحیه پایین شکم و ناحیه پروستات به آرامی ماساژ بدید. تأثیر خیلی مثبتی در کاهش التهاب پروستات خواهد داشت. گیاه بعدی که توصیه می‌کنم استفاده کنید گزنه هست. دم کرده گزنه به این صورت که 1 قاشق چایخوری برگ خشک گزنه رو داخل فنجان آب جوش بریزید، اجازه بدید دم بکشه، مقداری عسل هم بهش اضافه کنید. 1 تا 2 لیوان هم از این در روز میتونید استفاده کنید. باعث بهبود جریان ادرار و کاهش التهاب پروستات میشه. مخصوصا در افرادی که علائم قطره قطره اومدن ادرار رو داره بسیار مفید هست. گیاه بعدی چای سبز هست. مصرف منظم چای سبز به دلیل داشتن آنتی اکسیدان‌های بسیار قوی باعث کاهش التهاب و بهبود سلامت پروستات میشه. روزانه 1 تا 2 فنجان چای سبز هم به راحتی میشه نوشید و اشکالی هم نداره. و اما میوه‌ای که توصیه می‌کنیم برای کوچک کردن اندازه پروستات استفاده بشه سنجد هست.
ما در ویدئوی مخصوص سنجد هم به این نکات اشاره کردیم. دعوت میکنم این ویدئو رو هم ببینید. برگ های خشک سنجد رو داخل آب جوش بریزید. اجازه بدید 10 تا 15 دقیقه دم بکشه. این دم کرده به کاهش التهاب پروستات خیلی کمک میکنه. روزانه ازش میتونید استفاده کنید. اما از یک سری مواد غذایی دیگه هم هستن که برای سلامت پروستات خیلی خوب هستن و باعث کاهش علائم تکرر ادرار میشن. یکیش مصرف مواد غذایی حاوی لیکوپن هست، مثل گوجه فرنگی. اگه میتونید روزی یه دونه گوجه فرنگی یا 1 لیوان آب گوجه فرنگی رو روزی بنوشید، خیلی خوب هست برای پروستات. همچنین موادی که روی یا زینک فراوان دارند استفاده کنید. از جمله مواد مغذی هستش که در آقایان در قسمت پروستات تجمع پیدا میکنه و در صورتی که کاهش پیدا کنه در بدن اونها باعث هایپرتروفی یا بزرگی پروستات میشه. آجیل و غلات و همچنین دانه‌های کدو تنبل سرشار از روی هستند. هر روز ازش باید آقایان استفاده بکنن برای تامین روی یا زینک مورد نیاز بدنشون. و چربی‌های سالم مثل مایه‌های چرب و روغن زیتون استفاده کنید که تأثیر مثبتی داره. علاوه بر اونها میوه‌های قرمز رنگ سرشار از مواد آنتی اکسیدانی و لیکوپنی هستند. برای آقای مفید هستند، مثل گیلاس، هندوانه، انار، چه به صورت رب انار که در غذا استفاده بشه یا آب انار یا خود انار رو با دانه‌هایش بجوید و استفاده کنید. از عناب هم میتونید استفاده کنید که در بهبود جریان ادرار و کاهش التهاب پروستات بسیار مفید هستش. یک نوشیدنی هم دوستان برای کاهش التهاب پروستات و کاهش آنزیم‌های PSA که در آزمایشات پروستات معمولاً زیاد نشون داده میشه توصیه می‌کنم مصرف کنید. دمنوش لیمو عمانی هست و عسل. هر روز صبح‌ها به صورت ناشتا مصرف کنید، باعث کاهش سطح این آنزیم در آزمایش‌ها خواهد شد. و همچنین یک دوره درمان 40 روزه هم با رازیانه هست برای درمان تضمینی کاهش التهاب پروستات. مصرف رازیانه شب اول 1 عدد، شب دوم 2 تا، شب سوم 3 تا شب 40 که 40 عدد رازیانه رو خوب بجوید و قورتش بدید. باعث کاهش بزرگی پروستات و کاهش سطح هورمون تستوسترون میشه، چون فرض کردیم هرچی هورمون تستوسترون بالا باشه باعث افزایش سایز پروستات هم میشه و ما میخوایم این روند رو معکوس بکنیم. دوستان من اگر تا اینجای ویدیو مطلب آموزنده براتون داشته، لطفاً با لایک و سابسکرایب رو ما رو حمایت کنید و به دوستانتون معرفی کنید تا به ادامه مطلب بپردازیم. اما آخرین خط درمان ما برای جلوگیری از بزرگ شدن پروستات و جلوگیری از تکرر ادرار استفاده از دمنوش میخک است. به این صورت که 10 تا 15 عدد غنچه میخک رو داخل مقداری آب دم کنید، 10 تا 15 دقیقه بگذره، بسته به ذائقت و مقداری عسل یا نبات هم بهش اضافه کنید و هر روز صبح 1 لیوان به صورت ناشتا میل کنید. از روغن میخک هم میتونید به صورت چند قطره داخل آب یا هر نوشیدنی که میل میکنید اضافه کنید و جلوگیری از تکرر ادرار خیلی خوب هست. پودر میخک رو هم به غذاهاتون میتونید اضافه کنید به اندازه 1/4 قاشق چای خوری، یعنی مقدار خیلی کم. به غذا سالاد اضافه کنید و میل کنید. تاثیر بسیار زیادی در کوچیک کردن اندازه پروستات خواهد داشت. اما محدودیت‌هایی هم برای مصرف میخک وجود داره در 3 گروه از افراد. 1 افراد باردار، دوم خانم‌های شیرده و سوم آقایانی که داروهای ضد انعقاد خون مصرف می‌کنند. اینها باید از مصرف میخک خودداری کنند. دوستان عزیزم ممنونم از اینکه تا پایان ویدیو همراه هم بودید. لطفاً با لایک و سابسکرایبتون ما رو حمایت کنید تا ویدیو به افراد بیشتری نمایش داده بشه. مواظب سلامتیتون باشید. خدا نگهدار.